چطور میتوانیم یک پروفایل مثل ZX داشته باشیم؟ خوش آمدید دوستا به ویدیوی ما. زنان هستم و برای ساختن اینطور پروفایل وارد برنامه پینترست میشیم و در قسمت جستجو که پایین صفحه هست سرچ میکنیم پابجی کرکتر. پابجی کرکتر سرچ میکنیم. اینجا عکس های خیلی زیادی میاره که مطلب نمونه همین اولی عکس انتخاب میکنم و گزینه 3 نقطه را بزنین در بالای صفحه و دانلود ایمیج را بزنین و میبینین که قسم عکس ها زیادتر داره. شما میتونین هر کدام که دوست داشتین انتخاب کنیم یا از گیمتون عکس بگیرین و بعد از او وارد برنامه پیکس آرت میشین که برنامه را باز میکنیم و گزینه مثبت که در پایین صفحه هست میزنیم و بعد از او روی گزینه بلانک کلیک میکنیم. وقتی که باز شد صفحه ما در پایین صفحه گزینه ها داره که قسمی که میبینین و روی گزینه اد فوتو میزنین. قبل از این شما باید یک عکس سیاه روی دوربین تان ببندین و عکس بگیرین و اینجا بیاین یک عکس سیاه را انتخاب کنین و گزینه اد را در بالای صفحه که هست بزنین و این را بر روی صفحه تان تنظیم کنین و در پایین صفحه که جای خالی هست اونجا کلیک کنین تا وسوسه را فشار ندین. و بعد روی دکمه گزینه اد فوتو میزنیم و ما عکسی را که انتخاب کردیم برای پروفایل یا عکس کاراکتر را که انتخاب کردیم و اد میکنیم. بعد از او تنظیم میکنیم عکس را به اندازه دلخواه خود تنظیم میکنیم. بعد از روی ریموو بیجی یا ریموو بک‌گراند کلیک میکنیم که بک‌گراند عکس همون کاراکتر را از بین ببره و بعد از اینکه بک‌گراندش را از بین برد شما را میتونید برای اندازه دلخواهتان برای صفحه تنظیم کنید و بعد از روی کاپاسیتی یا همون شفافیتش کم میکنین دوستا کلیک میکنین و کم میکنین و باز دوباره در پایین صفحه که عکسی انتخاب نیست میزنین سوسایی را نزنین یادتان باشه دوستا. باز دوباره روی گزینه اد فوتو میزنیم و یک بک‌گراند از مثلا یک بک‌گراندی که دوست داشتین یا از لابی یا یک فضای خوبش یا هر چیزی که خودتون دوست داشتین انتخاب میکنین و او را به اندازه همون عکستان زوم میکنین و میتونین از اینجا هم کپاسیتیش یا هم شفافیتش کم کنین و در بالای صفحه روی همون علامتی که براتون نشانه زدم کلیک میکنین و موو داون میزنین که زیر عکس همون کاراکترتون بره، یعنی کاراکترتون روی از این بک‌گراندتون بیایه و باز دوباره در پایین صفحه روی اد فوتو میزنیم و باز دوباره همون عکس کاراکتر ما رو انتخاب میکنیم و اد میگویم و در اینجا باز هم عکس را دوباره بزرگ میکنیم ولی نسبت به قبلیش یک ذره کوچکتر و باز دوباره روی بک‌گراند ریموو بیجی یا ریموو بک‌گراند میزنیم که بک‌گراندش را از بین ببره و عکس خود را تنظیم میکنیم عکس مو کاراکتر که به اندازه‌ای که میخواستیم. روی استیکرز میزنیم. روی استیکرز که زدیم اینجا در بالای صفحه عکس سرچ یا جستجوش هست اینجا میزنیم اسموک یا که هم معنیش دود میشه اسموک را میزنیم و طبق نمونه همین دومی را انتخاب میکنم که براتون نشان دادم و این را اندازه‌اش را طبق دلخواه خود در روی صفحه خود تنظیم میکنیم و باز هم در بالای صفحه هم علامتی که هست او را میزنیم و موو داون میگیم که از روی کاراکتر اصلی ما که اصل پروفایل است پایین بره و در اونجا دوباره او رو تنظیم میکنیم و کپاسیتیش یا همون کیفیتش انتخاب میکنیم. خب دوستان باز دوباره روی استیکرز میزنیم، دوباره سرچ میزنیم، بار رنگ یا همون حلقه ای را که دوست داشتین همون رنگ را میزنین. روی رنگ که زدین طبق نمونه ما یکیش انتخاب میکنیم. شما هم حالا میتونین رد رنگ یا هر رنگی را که دوست داشته باشین بنویسین و در آخرش رنگ بنویسین برایتون میاره و دوباره روی همون گزینه بالای صفحه کلیک میکنیم و موو داون میگیم که زیر عکس کاراکتر ما بره که عکس اصلی پروفایل ما همین کاراکتر است و این اندازه‌اش تعیین میکنیم و دوباره روی کاراکتر اصلی ما کلیک میکنیم و عکس پنسل پاک را میزنیم. روی همون عکس پنسل پاک هست میزنیم و اینجا اضافی های کاراکتر ما را که پایین صفحه که میبینین تمیز میکنیم که یک ذره مثلا طبیعی تر معلوم شود. اینجا سایز ها و اندازه‌اش هست که شما میتونید تنظیم کنید و دوباره روی گزینه اد فوتو میزنیم دوستا. ما یک
فیلتر دارم که در کانال تلگرام خود میمونم شه که میتونین از اونجا دانلود کنین. این فیلتر اد میکنیم و بزرگش میکنیم به اندازه عکس ما و باز دوباره روی همون گزینه که بالای صفحه کلیک میکنیم و موو داون میزنیم که زیر صفحه بره دوستان عزیز، که زیر کرکتر و زیر همون حلقه‌ای که درست کردیم. و باز دوباره روی استیکر دوباره کلیک میکنیم دوستان. این دفعه اینجا باترفلای یا همون شپرک سرچ میزنیم که برای شما میاره، که سرچ میزنیم خیلی زیاد برایتون میاره و طبق نمونه یکی از پایینی ها را یکی انتخاب میکنم که قسمی که در تصویر میبینین که یک ذره باید شما پایین بیا. اگه امیر خوش دارین میتونین یک ذره پایین بیا و من طبق نمونه همین زرد رنگ انتخاب میکنم. من اینو بزرگ میکنم اندازه صفحه خود تنظیم میکنم میتونم شفافیت پایین کنم و دوباره همون روی گزینه بالا میزنم و موو داون میکنم که پایین کل عکس ها بره، که شما میتونین طبق همین ویدیویی که میبینین تنظیم کنین. وقتی که تنظیم کردن از این تمام شد دوستان، دوباره نوبت تکست ما رسیده و روی تکست میزنیم یا همون نوشته کردن ما. هر اسمی که حالا از آیدی تان است یا از کلن تان است یا از هر چیزی که هست یا اسم خودتان است نوشته میکنین. و اینجا ما اشتباهی دستم روی عکس کرکتر خورد. عکستان را میتونین که طبق همین گزینه های پایین که هست فونتش یا هر چیزش را انتخاب کنین یا فاصله بین نوشته هایش را که ما براتون در تصویر نشان میتونم. و برای مثلا کش ساختن چیزایش میتونن از گزینه بند استفاده کنین که قسمی که در تصویر میبینین دوستای عزیز. خب من اینو برای پایین صفحه خود تنظیم میکنم و وقتی که تنظیم شد سایه‌اش را دوباره میارم یا همون دور خطش که هست او را دوباره رنگ سیاه انتخاب کردم و رنگ خود نوشته را روی گریدینت میرین که اگر میخوایم مثلا دو رنگ باشه روی گریدینت بزنین که این قسم برای شما تنظیم میشه. رنگش را از همونجا میتونین هر دو رنگ سفید یا آبی را تنظیم کنین. و برای خود عکس کرکتر ما روی عکس کرکتر کلیک میکنیم و روی افکت بزنین که یک افکت براتون بده، مثلا کرکترتون یک ذره شفافتر شه یا هر قسمی که خودتون دوست داشتین اصلا میتونین بدون افکت بگذارین. وقتی که افکت رو انتخاب کنین صوت صحیح را میزنین و در آخر شما باید صوت صحیح آخری را بزنین و روی اون گزینه بالای کلیک میکنین و روی سیو جی پی جی میزنین و روی گزینه سیو میزنین. باز از این برنامه خارج میشیم دوستان، وارد برنامه لایت روم میشیم. وقتی که برنامه باز شد دوستان عکس اولی را انتخاب میکنیم و روی اد میزنیم و در همین دست چپ صفحه پرزنت میزنیم. اینجا برای شما چند تا فیلتر را خود همین برنامه پیشنهاد میده که شما میتونید هر کدامش که طبق دلخواهتان بود یا دوست داشتین انتخاب میکنید. در پایین صفحه روی گزینه علامت صوت صحیح میزنید و در بالای صفحه 3 تا نقطه که هست میزنید و سیو تو دیس دیوایس را میزنید و عکس شما سیو میشه در گوشتان. Macaroni with the rice, she look for another me every night. Me and them niggas is none alike. Pull up like this and I've seen this. Pull up like this and we're cleaners. I dropped 200 on the polish. She want